دخترم صبحونتو بخور عزیزم. باشه الان میخورم. تمنا لطفاً گوشی رو قطع نکن. گوش کن چی میگم. اگه حرف خصوصی داری برم بیرون. با کسی حرف نمیزنم که. آره دارم میبینم. بابا کمال اون با هم حرف نمیزنه داداش. همش گوشی رو قطع میکنه. حتما اینم یکی از ترفنداشه. برای چی اومدی؟ 4 تا پرونده ناقص. خیلی خوب کاملش میکنم. این بار 4م توی یه هفته است. حواستو جمع کن. ببین کمال. آقا افضل میگن جلسه با داداش علی شروع شده. اینم یه خرابکاری دیگه. لطفاً موجودی رو بهم بگین. باشه. الو؟ بله؟ چی؟ نه الان میام. باشه. اومدم. چی شده؟ چرا اینجا نشستین؟ خیره؟ آقا حسن تصادف کرده. چی؟ بیاییم بریم. زود باشی. تاکسی اومده زود باش. الانشم خیلی دیر شده. بیا دیگه بیا. آدو